ایران داعش را به وجود آورده، ایران داعش را درست کرده در سوریه. ببینید فایده اساسی را از داعش کی برده؟ فایده بنیادین را از داعش کی برده؟ تلاش در شماره 1 جمهوری اسلامی ایران که بشار اسد سقوط نکنه. مهدی طائب که یکی از یاران خامنه ای و از سپاه و اینها هست، چند وقت پیش در ایران سخنرانی کرده بود، گفته بود که سوریه یکی از استانهای ماست. اگر دشمن حمله بکند به خوزستان و سوریه، ما اول از سوریه دفاع میکنیم بعد از خوزستان، به خاطر اینکه اگر ما خوزستان را از دست بدهیم سوریه را داشته باشیم میتوانیم خوزستان را پس بگیریم، اما اگر سوریه را از دست بدهیم تهران را از دست ما میرود. این جماعت خودشان خوب میدانند که اگر سوریه سقوط بکنه راه ارتباطی ایران با حزب الله از بین میرود و نوبت بعدی نوبت سقوط خود خامنه ای است، سقوط خود تهران. لذا این جماعت به هر قیمتی که شده سوریه را میخوان سر پا نگه بدارن.